هذا أنا ما أخذ مدرسة يوسف بيدرو بيسرت ها مدرسة نه ما باید چه بخواست کنم خبر صبحونه هم بمت خبر مدرسه بر ولی درست بشو ها؟ آیدا یا؟ خب باشه بریزی بریزی دست اینا با خوب نده یکم بقیه داره؟ ها دستتم شو بیار آیدا آروز ری مدرسه؟ ری مدرسه نه آروز میره راستی آیدا آروز انیره؟ نه آروز میره خب بخوز انیره تا بخوز تبیته یا امو یوسف بخوز خب فاتی بتا دقیق کنیم اون شد چه شد؟ آه پسر من راستی سلام سلام شو اینجا بس بوده بابا تو برای روز تستشو نکن خب خب چه قدر مزه شروعش بسه بهتر رو بیه چیه همون زینه چه کاری دارم چه بقیمت تش کار شد الو سلام خوبی میتونم خانم؟ سلام هم ممنون دست در نکن قربونت چه خبر دیکنی؟ سلامتی زهرا خانم ممنون قربونت اگام روز دنبال کاری گشتی گفتی حتی کار داره زنجم بزن خیر یه چه فامیل مهمه من زیادی سر کار کنم یه خواهونه تپنی بکنه بیایی؟ ها با کی بیام همین آیم رو بیایی تری یه ساعت ده خب باشه آدرس فرستی سر میدونشیزی؟ آدرس پیام فرستم دست در نکنه خیلی ممنون قربونت خداحافظ خب ما باید برام حتما تیتری چه راستی نیستی بهتر رو بیه تا فاطمه برای مدرسه تا ما برام نمی یک درسان زوده هستم برای باید برام حتما نمی این کار انجام باشه حداقل یه خورده ده بناسته شو این آیدان رو رفت کنیم چه باید رفت کنیم؟ همین چیزی که این مدرسه که دست نیم فاطمه ستشو نکن لباست هم بپوش چیه بخواه صابونه اوره داخل این نهایت درا بخواه باشه بود همه بیایم
یه خورده هزینه آیدان رو بنام. سلام. اگم تشکیل داره آشنایی زنیم زه خب گمی شان کارگر خوسیم. درست. خب ما دائم میرن خوش نیتره کارجر رسیده که نیگ رسر کارش بعد زنیزه 1 کیلومتر الان تو میده. حالا کار چطوره؟ کار همین تمیزکاریه فقط جمع دیمم تو خواهی نواسته شد. خب با خود خبره؟ ما الان خامرم یعنی دست مزد می خامرم ما خامرم مدرسه آماده ببرم خود تمیزکاری کو سده باشه در چون میترم به یه ساعت بیشتر میتونم باش و دست داره خدا کار این انجام دادم کارتون زرفشو کل
بیارم این توشو نبرفم
بله بله این کارتون همش انجام دادم فقط مونده اینه بروف ما دبرم بچه و خویه همه کارت انجام داد دیگه هم بروف ما دبرم حالا کرد این مدام دست در نکنه که دام برام باش بچه تنگ خوی یکی تنگ خوی هم برام کارده و مامانت بگه دست در نکنه خدا حافظ باش حالا سده تنی حالا تنی چی خیرو ها حالا من مرزان نیستم خود بگو حالا سده فعلا بگو سده میره چی خیرو ها بدین ما ها کلبه منم بله بی سر خواب بردت بی خواب برده؟ خواب باشه بر تابره بریز دست ما برم این جایی بیچه بخواسی؟ رفتم بیره یه جایی سر کار اما هم تنیره دیون حالا بتا برین داخل کلبه تا برین داخل کلبه مایرین تا برین چیه بخواه خورده حال بهتر رو بوسه برا حالا من فشار داری حالا ها داخل کلبه ها یه صبره می‌بینی؟ یه صبحمو خاله جورو در رفتیمونه شد یه بشه بریز برو داخل برو بچه روشن کردی؟ برو داخل دم بوده برو برو خاله های برو برو بالا تیتش بیا تیتش برو بیرش
خب بشی امیر بیا. بشی توی راست شدیه؟ حالا پا کل بی منی دیمش دا من بیان راه تای چرا میسته کار و من تای زینه میرو خور رفت یو من بیان تای تو و میگو من بیان تای تو حالا پا کوبی کوبی یه زینه ای داد که رو وقت افتن نیسته بودی من هم باید پی جشن آمدین یه زنیستی کرد را یه زن خوبی دید روغیه هم نوشی روغیه نوشی خیلی خشن به این زن اومد دیو زن دیو بگی یا خدا آمده که پت کنی دیگه اومد خم زینه کروان داده همه یه گرده یه زنی برمکر انگاری دنو تایتن تنه ای خام برمکر باوز قبول چه؟ قبول ای کنی که من اولاد دارم کار دارم دوار دارم و چوکنو گرام با برات هیمه اینجا تبا شوته میره خود قسمت دو اینجا میره کرمنا خیلی برام رفتی کنم میبرم رفتی کنم اینجا کرمنا نیلو تایتو گرنه اپا بخواه کرمه خاندان برو دا قبول نچه؟ ده قبولی نچه تا هم برم یکی ده وجیه نیکن شیعه به اومده جو بده یش کنی خواه نره خواه خود روی همونوش میترم نره بتبدر از بدم کرمه مورو بید بجرد من همه میره هی بزنم بخجو داشت کنه نیره بش غیر خود حالا قبولی بام حالا بکن قاشقه داخل بیا یه قبولی بام بکن تا منم بکرم هم نکردشی یه دست هم اولادم ایست تا اولادم کن موتان نیچی که خیبره بیش بده موتا خوبی یعنی؟ خوبی کرا خوبه ما بدون هم مو زنبیله آیده کنه خزای منو بدبخت شد داد کوری تا زن زفت ولی چی برای بدبختش مکن در تخنی تلامی چی نه زفت خزای منو هم بدبخت یه چی بشوری اونو زنده منو که نزای نابود کوری تلام زفت بیتره مردان چیا وجود بیایی همی نیل بیایی دو بیدای توی دابی دوری هسته نیسته موردی زندگی همیدی چی بینش الان همه یه کرمو مردان بیا فهمه مردان بدبخت نجام حالا اصلا نیست ناز من ندویرته ایگه ندوی من متنه نیست ناز من با وزور خواست بشه که نمانو شوی حالا اینه یه ولادیلش نجاشت تا یه سال دنبالش کنم مردان راده مردان خطر نگشتن تی را مردان نماتو کتورا و پوما الان نتونه شناسه نه من نشناسه اصلا من اونو زریانی شاست سنه من اونو زریانی شاست سنه خب ولی حالا هر چیه به هر حال حالا تو چیه تا بخواه نونو یک کرتا میخوای زنبی مبارکش مخواه نونو اصلا شاید سنه گود در ولی اصلا نونه چطور دویش هست بچه همون دیگه خشمش خشمشی های هر بخواه همون رو بینه بدمش بیا خاله آنده چه یک کارده بخواه نیخرام خوه کارده چیه سید خوه نیخرام رفتم بیه جای کار چردم و بیه ندام نیخرام سیده برم سرده بخوری؟ باشه سرده و بوسه بخواه دوست افتی خوری؟ چند بیا بخواه سید خوه یاد ندید چند
نبینی ورزان سیدی واسه خود ما همون خواهیم سری سرده سرده بیا سرده داشته بود تو داغ بود تو بده داغ بود به تا سرده دیگه هم علی خوشحالم خبره برو توی بریزیش داغ سرش داره کلمه باید چی گرد فاطمه را مدرسه؟ بده زدی را فاطمه غذا خواه؟ استاجینو ایش صاحب شه ایت پونه باش صبر صاحب شه یوسف بیا جریان سیما بگو حالا چیزی نمیشناسم یا میگم مادر کن تو بیا جریان حالا تو بستم یه خود حالا نفسانی که کارم خیلی مثلا حالا تو بیا باش صحبت کن توی داخلش باشی یعنی تو مرا کوری بیگه رام زن به من کرش بده دیگه یه همون زینه بیچه یا همون زینه کرش بیچه مرا به تو بسده همون زینه هم موفق یه تو یاده روشنش کن توی خراب میرم خراب توی مادر بیتم خراب نه ده بریزم به برو تو بخواه جایی بگو حالا همه بریم تش بره تش دارم حالا توی چه خوردی؟ حالا خوتی ها یه خورده بخوز خب از جنه ری قرار خوب وارد توی تا بخواه یه خورده ایری دراز بخوز تا منه یوسف نیا باره آنشونه هم میره بود توی بخواه آیدا حالا برو طرف مامان بیایی طرف ایگه آیدا آیدا تیش نوسیش چیه؟ نه؟ بیا یه خورده اینو بخواست بیا آیدا این چنه کتا این چنه کتا بخواستی یه خورده که نه ره قرال بخواستی سکتا در بیا بس تو آیدا بو پاک نازه پاد بس بیا
بیا ایرستانی بیا ماما بیا استانی قشنگ بخوست بخوست خورده جنر قرار خوب برد داخل بیا با دم خواستم تبوس خانه خوبیه حمایه بده سردر میارم بابا حالا خواستی بخواستی خبر کی کشید بیا تا بیا ایرو آیدا بخواستی مثل و هیچی سرد نیدارم این سفره آیدا هم میگه میه ننمه من این چی داری ها بیامه میشن یارم چکنم وقتی نان از همون چکنم بیاسم چکنم چکنم الان بیایید آیدا واقعا که خواهی نشنم سیزی نه سیزه تو من نباید بده تو باید تو یه روزم بره خوب بودش خوشی مامورشم رفتم امروز میزه درختی خوب بودش ابی تایم ببینم تاکسیش گرم شد تدی میدی به تدی تابوها بنه آمن نبشونم بیا دیگه میشه خطر بنا ها دیگه میشه خطر بنا هیمه بده ها هیمه بده بتا نوبیه هذا هنا بيجي مش هيجي مش عشان بيجي بوشتو إنه بوت طعم النجار خب آموزش نکرد Yaş. میخوام با بچه بازی کنی؟ برو. چیزی من نباید بدونم تو چه چیزی توی همه چی رو میگوی من آنم چیزی اصلا هیچ چیزی یادم نیاد
سیچه من اصلا یادم میاد ما وقتی گفتیم ما هر چی گفتیم میگیم چکنم میگم نانم الانه میگیم یه مادرته دیگه نه همین الانم میگم نه همین الانم نانم نه نانم واقعا نانم میگم نانم اصلا هیچ چیز یادم نی اصلا هیچی نانم چی طوریه نانم حالا تو ناراحت نبود وقتی دید نانم بگم چه من بگم چه تو هیچ چیزی من نانم هست خالتم من مادرتم و هوشت بیا هوش قطع بیا هوش بیا مادرتم نانم سکو این زخمه سکو یه دقیقه سکو این زخم خیلی عمیقه داخل سرم یه دقیقه زیراج کن خیلی عمیقه همه زخم مکوی رهبت میدی نانو هر اتفاقیه نانو اصلا تو میگوی به مادرتم آیدا تو نشناسه اصلا من نشناسم نانم اصلا چی رو بیرم من همچین چیزی بود رفیقان یه دوری مریضی دارم نبیرش داری من همچین چیزی نیو بود نانم واقعا بود پیش که باور نکنم شما باور نکنی من نانم اصلا چی طوری رو بیرم نانم و اصلا فقط هیچ چیز اصلا نانم تنه فقط یادمه نانم که فقط داخل یه هونه بیام یه دوری با دویش اسم آینه از بی خواستم و زور برمه یه پیایی اصلا نانم اصلا تنه هیچ چیز نانم هیچ چیز نانم اصلا مادرتم چیز نانم نه خالتم اصلا هیچ چیز یادم نی هیچ چیز نانم حالا شاید احتیاج زمان داشته بود فقط یه خورده تحمل که نانم بگم یه خورده بخواست داشت مادرتم حسی خاله نبوه و نه نشو خالتم تا شما میره واسه نه خاله دونم باش حالا خطا ناراحت نکن بابا بابا بخورم چی داریم یه صاف چیزی هم نیکن اما تمام سخماتی هم تیگوی نه هر سواتی هم تیگوی نه دوباره بگم چیزی هیچی نانم اصلا هیچ یادم نی اصلا نانم واقعا نانم چیزی نیخین باور کنی چیزی نیخین باور کنی سرم دردی کنم باور کنین هیچ چیز یادم نیست حالا جواب اینو بود چه برم این نداره من اینجا خویره من اینجا خویره اگه میخواستم به آن تایید وقتی که من اونو چه کنم الان تکلیف متونه لبراتش ناراحتش نکشیم خفه بود بنادر دالو خود چه کنم بخاطر میان ناراحت حالا برا داخل تش بشی برا
براتت ناراحت کنه. آخوند بیام او بالی رو اما جای چی بیچه پیاز نمیگم من یه چیزی پیدا نکنم چون مثلا بچه عصه بود نه چی ولی دونم چی اشناس دیش اشناس خواستیم بگو میشناسش میشناسم هم برم سر یه خورده سر قبل بخواست استراحت کن بخواست چقدر گشتیه یا خو رفتی دیگه آشان هم میره بخواست تا صبحی تا ما یوسف بعد بیا داخل تا آشان هم میره بمونه خصوص صبحی خود بورش ها تا ما هم یه چیزی درست کنم